ببین دیگه بس کن. هر چقدر هم به خودت میگی الان خستم یا کار دارم، ما دوتایی میدونیم داستانی نیست. اون لذتی که از کنسل کردن برنامه میبری و خودتو پرت میکنی روی کاناپه یه حس کاملا عجیب و اعتیاد آوره. اگه زندگی واقعیت رو تو اون 4 دیواری حبس کردی، اگه از فکر بیرون رفتن ترس پنهانی داری، پس باید تا آخر این ویدیو بمونی. چون قرار نیست فقط بگیم تو خونه موندن بده. نه، قراره بریم توی مغزت و بفهمیم دلیل روانی این قفل شدن چیه و مهمتر از همه چطوری این قفل رو بشکنی بدون اینکه آسیبی ببینی. آماده باش تا ببینی پشت این آرامش چطور داری بهترین فرصت‌های زندگی تو از دست میدی. بذارین اول تکلیف رو روشن کنیم. 2 نوع آدم دوست دارن تو خونه بمونن. یکی اونایی که انتخاب میکنن خونه باشن چون واقعا خونه خوش میگذره و باتریشون شارژ میشه. اونا ممکنه برونگرا هم باشن ولی برای بازیابی انرژی خونه رو انتخاب میکنن. اما یه نوع دیگه هست که موضوعشون فرق میکنه. اونایی که مجبورن تو خونه بمونن، نه به خاطر لذت بلکه به خاطر یه حس ناخوشایند، اضطراب، ترس از قضاوت یا یه خستگی روانی که نمیذاره از در رد بشن. بیاین کمی عمیق‌تر به گروه دوم نگاه کنیم. همونایی که خونه رو از همه چیز اهم‌تر میدونن. ریشه این حس به یه مفهوم مهم برمیگرده: پناهگاه امن. مغز ما خونه رو معادل امنیت مطلق قرار میده. برای مثال وقتی زنگ خونه رو میزنن و رغبت نمی‌کنی در رو باز کنی، یا وقتی برای جواب دادن به یه تلفن ساده چند دقیقه با خودت کلنجار میری. اینا میتونه نشونه‌هایی از این داستان پنهان باشه. ریشه این ماجرا معمولاً برمیگرده به دنیای بیرون و اینکه مغز ما چقدر اونجا رو پر از خطر میبینه. ما به عنوان انسان از 2 چیز واقعاً میترسیم: قضاوت شدن و طرد شدن. بیرون از خونه پر از چشم‌های ناآشناست که انگار منتظرن تا ما یه سوتی بدیم. وقتی تو خونه‌ای هیچ کس نمیتونه تو رو قضاوت کنه چون هیچ کس نیست. این امنیت کاذب مثل یه دیوار دفاعی عمل میکنه. درسته ما همه فومو رو میشناسیم، یعنی ترس از دست دادن. اما این افراد اغلب از یه چیز دیگه استفاده میکنن: جومو، یعنی لذت از دست دادن. در واقع از اینکه بیرون نیستن و قراره از یه سری دردسرها فرار کنن یه جور رضایت پنهان دارن. در شدیدترین حالت این موضوع میتونه به آگورافوبیا، یعنی ترس از فضاهای باز و شلوغ برسه. اما بیشتر ما درجات خفیفی از این رو تجربه میکنیم. این فقط نشون میده که مغز ما چقدر برای محافظت ما تلاش میکنه. اگه این خونه موندن دیگه انتخاب نیست و تبدیل شده به یه زنجیر، وقتشه یه تغییر کوچیک بدیم. قرار نیست یهو بریم تو قلب مهمونی. روانشناسی میگه برای غلبه بر این ترس باید قرار گرفتن تدریجی رو تمرین کنیم. تمرین شماره 1: قانون 10 دقیقه‌ای. هر روز فقط برای 10 دقیقه برو بیرون. مهم نیست کجا، یه دوری توی حیاط یا فقط دم در. فقط 10 دقیقه. بهش میگیم درمان دوزهای کوچک. تمرین شماره 2: دوست مطمئن، محفل امن. اولین قرار بیرون رفتنت رو با امن‌ترین آدم زندگیت بذار، جایی که کمترین احساس قضاوت رو داری. این کار به مغزت نشون میده بیرون همیشه خطرناک نیست. نکته نهایی: به جای تمرکز بر چرا باید برم، تمرکز کن روی چی رو از دست میدم اگه نرم. نذار اضطرابت تجربه زندگی رو ازت بگیره. خونه خوبه اما دنیا منتظرته. پس اگه خونه موندن برات آرامشه، عالیه. اما اگه خونه موندن برات زندانه، وقتشه درها رو باز کنی.
یادت باشه مغز ما انعطاف پذیره و میتونه امنیت رو تو فضای بزرگتری پیدا کنه. این مسیر سخته اما ارزشش رو داره. حالا نوبت توه. تا حالا شده به خاطر اضطراب یه برنامه خیلی خوب رو کنسل کنی؟ یا فکر میکنی بهترین راه برای شارژ شدن فقط موندن تو خونه است؟ تجربه خودت رو حتما تو بخش نظرات بهم بگو. اگه این ویدیو بهت کمک کرد تا یه قدم کوچیک برای فهمیدن خودت برداری، ممنون میشم اونو لایک کنی تا این ویدیو به دست آدم‌های بیشتری برسه که شاید همین الان دارن با این حس کلنجار میرن.